عبادت سه تا عبادته. خواجه انصار میگه عبادت العبید، عبادت التجار، عبادت الاحرار. عبادت بردگان میگه از روی ترسه، عبادت تجار از روی معامله است. من نماز میخونم به من بهشت بده، من نماز میخونم روزه میگیرم به من فردوس بده، یه باقی تو بهشت بده، حور این بده، چشمه فلانجا بده، فلان بده. عبادت تجار. اما عبادت سوم عبادت الاحرار، عبادت آزادگان، احرار، اونایی که خدا را اونطوری که باید شناختن. خداوند سوره فاتحه، سوره حمد و با کلمه الحمدلله رب العالمین شروع کرده. چرا نگفته الشکر لله رب العالمین؟ در نگاه من و شما فکر میکنیم که شکر و حمد هر دوتا یک معنی میدن. درسته از یک خانواده هم، حمد و ثنا، شکر از یک خانواده هم. اما شکر در مقابل نعمت هست، هم در مقابل عظمت و بزرگی و کبریا و اوصاف بزرگی است. ما خدا رو به خاطر نعمت شکر نمی کنیم، حمد و ثنا نمیگیم. خدای شایسته بزرگی و عظمت هست، شایسته حمد منه، اونقدر بزرگی که من نمیتونم حمدش و ثناش نگویم. بعد این الف و لام بهش میگن الف و لام جنس، یعنی تمامی انواع حمد و ثنا برای بزرگی و عظمت خداست. ذاتی بزرگتر از رب العالمین نیست، فرمانروای مطلقه، رب العالمینه. تقصیر دلم نیست، تماشای تو زیباست. تو خیلی زیبا و بزرگی. اگه دلم نخواد بزرگی تو رو بگه، حمد و ثنای تو رو بکنه، نمیتونه. مثل یک تابلو قشنگی است که خیلی زیبا و جذابه، تو نمیتونی انکارش بکنید این زیبایی رو. تو نمیتونی زیبایی گل رو انکار بکنید، نور خورشید رو انکار بکنید. اگه کسی دیگه خورشید نور نداره، اشعه نداره، دیگه این یه مشکلی تو عقلش داره. خورشید رو متهم نمی کنن. الحمدلله رب العالمین. عبادت آزادگان، اونایی که الله رو بر مبنای آگاهی و شناخت و عشق و معرفت و باور و یقین دارن بندگی میکنن، اونا هیچ موقع سیر نمیشن از حمد و ثنای الله. وقتی عشق و آگاهی با هم جمع میشه، و عشق نتیجه معرفت و شناخت و آگاهی است، آدم عاشق هیچ موقع سیر نمیشه از معشوقش. از 4 چیز نسبت به معشوقش سیر نمیشه. یکی از نگاه کردن به معشوقش، چشمش هیچ موقع خسته نمیشه. دو، از شنیدن صدای معشوقش هیچ موقع سیر نمیشه. 3، از هم کلام شدن با معشوقش هیچ موقع سیر نمیشه. علما میگن اگر میخوای که الله با تو هم کلام بشه، قرآن تلاوت بکن. اگر میخوای تو با الله هم کلام بشید، در نماز نیست. پس یک انسان عاشق از نگاه کردن به معشوقش سیر نمیشه، این چشمش بازتر میشه. ابن قیم الجوزی در کتاب، اگه اشتباه نکنم، طب نبوی، یا در یکی از کتابهاش گفته 4 چیز چشم روشن میکنه. یکی نگاه به کعبه. لباس کعبه سیاست، نه هر رنگ سیاهی چشم رو تاریک میکنه. وقتی در مقابل کعبه، قبلگاه جهان اسلام،
قرار میگیرید این چشمت هر لحظه بازتر میشه. آیا شده که نگاه کعبه بکنید اینطوری کم کم چشمت جمع جورتر بشه؟ نه. دوم نگاه به خط مصحف، نگاه به خط سیاه مصحف کلام رب العالمین. سوم نگاه به مناظر زیبای طبیعت. پس انسان عاشق از نگاه به معشوقش، از هم کلام شدن با معشوقش، از شنیدن صدای معشوقش، از خدمت به معشوقش سیر نمیشه، از بندگی و عبادت سیر نمیشه. پس مقصدمون رو درست بکنیم. آگاهی، عشق، عشق، عشق. سوم ابزار و وسایلی که تو رو از مبدأ به مقصد برساند. این ابزار و وسایل باید از جنس مبدأ و مقصد باشد. با معصیت نمیشه به رضای خدا رسید. با کشتی نمیشد به تهران رفت. طاعت خداست که تو رو با خلوص نیت که تو رو به رضای خدا میرساند. ابزار و وسایلی که تو رو به رضای خدا میرساند، خدا باید تشخیص بده که چه ابزاری تو میتونید و وسایلی استفاده بکنید. شاید خیلی سوال برای جوانای ما پیش بیاد، مسلمانه، خدا رو قبول داره، اما نماز نمیخونه، اما روزه نمیگیره، اما اعمال اسلام رو انجام نمیده. میگه من بدون نماز به آرامش رسیدم. نماز لازم نیست، نماز میشه تو دلت خوند. خدا نیازی به نماز من نداره. این سوال برای خیلی از جوانای ما پیش آمده. شما وقتی که یک وسیله برقی رو میخرید، یک کاتولیک همراهشه. اگه دوست دارید اینو استفاده بکنید، یک کاتولیک همراهشه. باید طبق اون کاتولیکی که همراهشه، چه کتاب راهنما، از اون استفاده بکنید. اگه طبق اون کتاب راهنما استفاده نکنید، اون ابزار به تو ضرر میرسونه یا میسوزه. کارآمد نیست. قرآن کتاب راهنماست. دوم، یه مثال ساده. وقتی شما توی شرکتی کار میکنید، نیاز به اون پول دارید، به اون حقوق دارید. توی شرکتی کار میکنید، صاحب شرکت، مدیر شرکت یک برنامه‌ای داره برای چه کاریش. یه صفحه فرم میذاره جلو تو وقتی که میخوای استخدام بشید. میگه اول این فرمو پر کن، امضام بزن، بعد شما کارمند ما هستید. خیلی عجیبه. اون فرمو میخونید یا ناخوانده امضا میکنید، چون به اون پول لازم دارید، به اون پول نیاز دارید، امضا میزنید و از فردا حتی لباس فرم میپوشید. مقید سر ساعت 7 باید تو شرکت باشید. ساعت 2 بعد از ظهر مرخص میشید. روز 8 ساعت باید کار بکنید. کار تو اینه. اگر طبق مقررات اون شرکت عمل نکردید، از شرکت اخراج میشید. حقوقت هم بهت پرداخت نمیشه. ولی وقتی نوبت اسلام و خدا میرسه، نه ما خدا رو قبول داریم ولی نماز نه، روزه نه، اینا دست و پاگیره، اینا سخته. خب خدا هم تو رو از بندگی خارج میکنه. همونطوری که از شرکت بیرونت کردن، خدا میگه من چنین بنده ای لازم ندارم. اگه اصل قضیه رو قبول نداره، اون یه بحثیه. اگه کسی خدا رو قبول نداره، آزاده. لا اکراه فی الدین. خدا نمیخواد خودش رو تحمیل بکنه بر کسی. میخواد ارتباط بنده با الله عاشقانه باشه، عاقلانه باشه، بر مبنای خرد و هوش و معرفت و شناخت باشه. بیا با حوری جنت منه برگردنم منت، نهایی مقصدم چون رویت ستار میگردد. وقتی اصل رو قبول کردید، باید کل برنامه ها رو تا آخر اونطوری که خودش گفته. اگه طبق اون کاتولیک کتاب راهنما عمل نکنید، سلیقه شخصی خودت، خدا میگه من همچی بنده ای نمیخوام. خدا اون روز نیاره که بگه من فلانی رو نمیخوام.
نتیجه عمل کرده ما. الله نیاز ماست.